سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی و سرحال باشید. امروز عید قربانه، تعطیل توی ایران و ما هم اومدیم به محدوده پارک ملت. اینجا خیابون ولیعصر هستش، میخوایم بریم توی پارک ملت یه دوری بزنیم و حالا هوای امروز شهر تهران رو ببینیم. پیشنهاد میکنم که مثل همیشه تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. همه بستنی هم بوده بوده تو رو برای کرد اینجا خیابون ولیعصر هستش، باید اینجا رو رد کنیم که برسیم به پارک ملت. اینجا هم ورودی پارک ملت هستش. خب تهرانی ها این پارک رو به خوبی میشناسن، یکی از قدیمی ترین و بزرگترین پارک های تهران هستش که میدونم خیلیاتون با این پارک خاطره دارین و برای خیلیا نوستالژی این پارک. ورودیش یه در واقع بازارچه بهش میگن، یه بازارچه ای رو اینجا ایجاد کردن که در واقع صنایع دستی و سوغاتی شهرهای مختلف رو میفروشن. قدیم اینجا نبود این همچین چیزی، ولی الان هستش و اومدید اینجا میتونید از این تنقلات هم بخرید. سلام بفرمایید پاس بسیارش قلبی شده پاسی بفرمایید گز
دوستای عزیزمون، همراهان همیشگیمون، خیلی ممنونیم که همیشه ما حمایت میکنین، مخصوصا دوستانی که همیشه کامنت میدن به ما، لایک میکنن. واقعا باعث افتخاره که همچین مخاطبای گلی داریم. حتما نظرتون رو در ویدیوها به ما بگید که نظراتشون خیلی برای ما مهمه و باعث میشه که ما در تولید محتوا پیشرفت کنیم. دم همتون گرم. خواستم که یک تشکری اینجا ازتون داشته باشیم.
اینجایی که الان داریم بهش میرسیم حالا نمیشه گفت باغ وحش، یه قسمت کوچیکی هستش که یک سری پرنده و شترمرغ و میمون و گوز و اینا داره. پرنده هم مثل عقاب و قرقاول و کپک و اینا که حالا کسایی که دوست دارن اینجا میتونن بیان ببینن. ما هم میریم اینجا بهتون نشون بدیم که امیدوارم مشخص باشه. شترمرغ‌ها رو ببین، بیا بالا. شترمرغ‌ها رو ببین، گوزن‌ها رو ببین. چه خوشگله. اینجا قسمت اصلی پارک ملت هستش که در واقع دریاچه پارک ملت هم اینجاست. قدیما خیلی اینجا قایق سواری میکردن از این قایق پدالیا و در واقع این قسمت هم که میریم دوباره میرسیم به ورودی خود اصلی پارک. یک سری مجسمه هم در واقع در دو طرف میبینید که این مجسمه ها از مجسمه های مشاهیر و نویسنده های معروف فارسی و ایرانی هست، مثل فردوسی، خواجه عبدالله انصاری، حافظ و سعدی که زیرش هم اطلاعاتش و بیوگرافیشون هست که میتونید بخونید.
چشاشه تو چشاشه ای ساقی آرامم تو دیوانم رامم تو من خسته ایامم ساقی آرامم کن گم گشته ای در پیشم ساقی تو پیدایم دوستای عزیزم، همراهان همیشگیمون، خیلی ممنونم از اینکه این ویدیو رو نگاه کردید. خیلی ممنونم از اینکه همیشه به ما لطف دارین، ویدیوها رو میبینید. امیدوارم که دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. امیدوارم هر جا که هستید شاد و سلامت باشید. تا ویدیوی بعدی از تهران و ایران زیبا، خدا حافظ.